بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین و بعد. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه های مهمی که به دین و زندگی و جهان ارتباط دارد. شگفتی های آفرینش. خداوند متعال ما انسان ها را در این جهان آفریده و یک جزء مهم از این جهان هستیم. با وصف از که انسان یک مخلوق ضعیف و ناتوان و کوچکی هست در این جهان، ولی خداوند متعال تمام این جهان را برای همین انسان مسخر ساخته است. این جهان با تمام عظمت و بزرگیش، این جهان با تمام اسرارش، این جهان با تمام پهناوریش، همش در خدمت انسان هست. آن چیزهایی را که ما میبینیم و آن چیزهایی که از دید ما پنهان هست، همش خداوند متعال او را به خاطر خدمت انسان ها آفریده است. در سوره ابراهیم، در اخیر سوره ابراهیم، خداوند متعال می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، الله الذي خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الانهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. ببینین واژه سخره در قرآن کریم به معنای عزیز که خداوند این چیزها را برای ما انسان ها مسخر ساخته است. و سخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره. خداوند متعال ببینین چیز را اول ذکر کرد که عقل انسان در اونجا توقف میکند. و سخر لكم الفلك، خداوند ذات است که مسخر ساخته است برای شما فلک. فلک همین کشتی های غول پیکر را میگویند که خیلی بزرگ و خیلی سنگین هست. ببینید در قرآن عظیمشان حکمت ها و لطایفی هست. حکمت ها و لطایفی هست، یعنی اگر ما به الفاظ قرآن کمی دقیق شویم میبینیم که در اینجا چقدر یک معانی و مفاهیم و اسرار خیلی زیادی هست. اگر با واژه موضوع فلک ما توجه بکنیم، چرا خداوند متعال اول فلک ذکر کرد؟ و سخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره. خداوند ذات است که مسخر ساخت برای شما. ببینین سخر فعل است، فعل ماضی هست، فاعلش خداوند متعال است. معنی چی شد؟ معنی شد که و سخر الله لكم الفلك، یعنی خداوند ذات است که مسخر ساخت برای شما ای انسان ها این کشتی ها را. فلک یعنی این کشتی را. در اینجا جای تعجب ایست دوستا که خداوند متعال می فرماید به امره و سخر لكم الفلك لتجري في البحر بامره. خداوند ذات است که همین کشتی را برای شما مسخر ساخت در دریاها به امره، به امر خودش. لتجری فی البحر بامری، تا همین کشتی ها روان شوند در بحر به امر خداوند. آل شگفتی در چی هست دوستا؟ شگفتی در چی هست؟ آیا روز شده است که ما انسان ها کمی مکث کرده باشیم در رابطه به همین نقطه، در رابطه به همین آیه قرآنی
که خداوند متعال می فرماید که خداوند ذات است که بر شما مسخر ساخته است فلک، کشتی را. چرا؟ لتجری فی البحر بامره، تا همین کشتی حرکت کند در همین دریا به امر خداوند. در همین دریا به امر خداوند. لطایف قرآنی یا اسرار قرآنی در همین آیه چیست؟ ایست که ما انسان ها را خداوند متعال متوجه می سازد که همین کشتی با همین بزرگی، با همین سنگینی چرا غرق نمی شود در آب؟ در حالی که شما یک سوزن بگیرین که بسیار یک جسم کوچکی دارد و وزن بسیار اندکی دارد، وقتی که او را در آب پرتاب میکنین یا در دریا پرتاب میکنین، مستقیما به قعر آب می رود، زیر آب می شود. پس آیا روز شده است دوستا که ما انسان ها به این توجه کرده باشیم که چرا کشتی غرق نمی شود و چرا این سوزن یا این سنگریزه های کوچک اگر او را در آب پرتاب بکنیم به زیر آب می رود؟ چرا؟ حکمت در ایست دوستا که خداوند متعال خود می فرماید لتجری فی البحر بامره، نگفت که لتغرقه، تجریه. باید همین کشتی که هزاران تن وزن را حمل می کند از یک سرزمین به سرزمین دیگر، از یک جای به جای دیگر، از یک کشور به کشور دیگر، همش به امره، که این کار به کشتی تعلق ندارد، به انسان تعلق ندارد، به مغز انسان تعلق ندارد، بلکه لتجری فی البحر بامره، که همین کشتی در بحر روان شود به امر خداوند. پس خداوند گفته است که ای کشتی تو بالای سطح آب حرکت کن ولی غرق نشو. یه امر شد. ببینید دقایق قرآنی خیلی عجیب هست دوستا، خیلی عجیب است. اگر کمی ما عقل خدا به کار باندازیم که انسان مکس بکند که این کشتی که هزاران تن وزن را حمل می کند، در حالی که وزن خودش هم به هزاران تن می رسد، چرا در آب غرق نمی شود و چرا یک جسم کوچک در آب غرق می شود؟ به خاطر ای که خداوند برای کشتی ها گفته است که ای کشتی غرق نشو، ای کشتی بالای سطح آب حرکت کن. لذا تمام کشتی هایی که انسان ها از او استفاده می کنن، حتی در عصر فعلی کشتی هایی است که در جنگ ها از او استفاده می شود، فرودگاه ها دارد، میدان هوایی دارد و صدها سلاح‌های ثقیله بالایش حمل می شود، طیاره ها، هلیکوپترها و دیگر سلاح‌ها بالای این کشتی ها از یک جای به جای دیگر حمل و نقل می شود. پس این سنگینی رو ببینین و این حرکت رو ببینین که بالای آب این کشتی حرکت می کند. چرا کافرها امروز مسلمان نمیشن؟ این هم کوچکترین مثال حسی است که باید انسان از عقل خود کار بگیرد. وقتی که انسان در همین کشتی سوار شد، باید کمی فکر بکند، کمی بیندیشد که ما در این کشتی روان هستیم، این کشتی بالای در دریا حرکت می کند و دریا آب هست و آب یک چیز مایع هست و هر چیزی که در آب پرتاب شد به قعر آب می رود. حتی انسان اگر آببازی یا شنا نکند در آب غرق می شود. چرا کشتی غرق نمی شود؟
به خاطر از که در جهان ما که در او زندگی میکنیم همه چیزها به اساس سنت الهی حرکت میکند و مسیر خود طی میکند. هیچ مخلوقی نیست که بدون امر خداوند، بدون نظام الهی، بدون سنت خداوندی در این جهان حرکت بکنه. هیچ چیز نیست. حتی ما انسان ها وقتی که حرکت میکنیم همش به امر خداوند هست. اگر شما دیده باشین دوستا، ما یک دعای داریم، او را دعای سفر میگوین. وقتی که بالای مرکب سوار میشیم، در قدیم زمان موتر یا ماشین یا طیاره یا هواپیما نبود، بلکه انسان ها توسط مرکب ها سفر میکردن که این مرکب ها اسب بود، قاطر بود، الاغ بود، شترها بود، فیلها بود. این وسایل ترانسپورتی انسان ها در قدیم زمان بود، اون زمانی که تکنولوژی وجود نداشت، بلکه این حیوانات وسایل حمل و نقل انسان ها و وسایل حمل و نقل اساس و امتعه و سامان آلات انسان ها بود. سامان ها خود حمل نقل میکردن، وسایل خانه را، وسایل زندگی را، دیگر چیزها را. ما دعای داریم، رسول صلی الله علیه وسلم فرموده وقتی که شما بالای مرکب سوار میشوین این دعا را بخوانین. او کدام دعا است که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون. سبحان الذي یعنی پاکیست آن ذات را، سبحان الذي پاکیست آن ذات را، سخر لنا هذا که برای ما مسخر ساخته است همین مرکب را. سخر لنا هذا یعنی همین مرکبی که آل بالایش سوار میشم یا می نشینم. و ما كنا له مقرنین، در حالی که ما توان زیر نداشتیم که این برای خود مسخر بسازیم. و ما و انا الی ربنا لمنقلبون، و ما به سوی پروردگار خود برمیگردیم. خب در این دعا چی هست؟ ایست که همین اسبی که یک انسان بالایش سوار می شود، توانمندی این اسب چقدر هست؟ نسبت به توان انسان، توان اسب چقدر است؟ خیلی زیاد است. شاید 10 برابر انسان باشد. وقتی که شما دیده باشین یک انسان یک چیز را حمل میکند یا او را کش میکند، یک وزن را یا بلند میکند یا او را کش میکند یا میبرد، انسان چند کیلومتر وزن را بلند کرده میتواند؟ یعنی اگر حد اوسط از او را بگیریم، شاید کسی که جوان باشد و کمی از نگاه وجود یا جسمش هم تنومند باشد، بزرگترین وزنی که بلند میکند شاید 50 کیلوگرم وزن باشد. 50 کیلوگرم وزن. و اگر یک شخص ورزشکار بود، یک شخص که وزنهای ثقیل برمی دارد، شاید 100 کیلومتر وزن چی کند؟ بلند بکند. ولی بیان همین اسب شما مقایسه کنین، یک اسب چند کیلوگرم وزن را حمل میکند؟ خیلی زیاد، چند برابر انسان. پس سوال در اینجاست که خداوند متعال فرمود که و سخر لکم، واژه سخره را برای ما شما چی کرد؟ یعنی بیان کرد. قسمی که خدمت شما عرض کردم، یعنی امی اسبی که وسیله حمل و نقل انسان ها بود، این را خداوند مسخر ساخت برای انسان که هر طرف انسان او را جلوش
یا زمامش بگیره به اون طرف حرکت میکنه. اینطور نیست که تو بالای اسب سوار هستی طرف شرق میری و اسب بگوید که نه ما طرف غرب میریم، یا شما میخواین طرف شمال برین اسب بگوید نه ما طرف جنوب میریم. نه خیر، او تابع تو هست، هر طرف که او را میبری همون طرف حرکت میکند. این چیز ایر تسخیر الهی میگوید، ایر تسخیر الهی میگوید. همچنان اسب هست، مثلا قاطر هست، شتر هست، الاغ هست، فیل هست. این همو حیوانات مشهوری بود که یعنی از جمله وسایلی بود که انسان ها توسط از او خودشان از یک جای به جای دیگه سفر میکردن و یا وسایل و سامان آلات خود توسط از او حمل و نقل میکردن. پس اسلام برای ما این دستور داده است وقتی که بالای مرکب سوار میشین بگوین که سبحان الذی سخر، این برای ما خدای متعال مسخر ساخته است. حال مثلا در عصر فعلی مردم بیشتر توسط همین زنده جان ها سفر نمیکنه، بلکه خداوند متعال برای ما دیگر نعمت ها را داده است که او را موتر میگوییم یا ماشین میگوییم که در جاده ها یا سرک ها حرکت میکند، و یک چیز دیگر او را مترو میگویند که توسط امو خط آهن حرکت میکند، یا ریل هست، و یا هواپیماست که در هوا حرکت میکند، و یا این کشتی های بزرگی است که در دریا حرکت میکند. وقتی که ما در همین وسایل ترانسپورتی از یک جای به جای دیگه سفر میکنیم یا سامانالات خود توسط از یک جای به جای دیگر میبریم، همین دوها را باید بگوییم که خداوند ذات است که برای ما مسخر ساخته است. پس هدف ما است دوستا که تسخیر این جهان توسط خداوند هست برای انسان، و انسان یک بخشی از هستی است در این جهان، و خداوند این جهان بزرگه برای این انسانی کوچک مسخر ساخته است. با تمام بزرگی، با تمام اسرارش، خداوند متعال این جهان برای کی؟ برای ما انسان ها مسخر ساخته است. پس بالای ماست که خالق جهان و خالق هستی را بشناسیم، به او ایمان بیاریم و به طاعت و بندگی مزاد بپردازیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.